سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. من زری هستم و 52 سالمه. راوی سرگذشت‌های واقعی دوستان هستم. ما در این کانال با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه می‌آموزیم. اگر شما عزیزان هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. سرگذشتی که میخوام براتون تعریف کنم از طرف دوست عزیزمون مهناز خانم فرستاده شده. مهناز خانم ما در یکی از شهرهای شمالی کشور عزیزمون ایران به دنیا آمدن، در یک خانواده پر جمعیت. پدرشون چون خیلی دوست داشتن که پسر داشته باشن، که البته اون زمان اکثر خانواده ها چنین اخلاقی داشتن، برعکس مادرشون به قول اون زمان دخترزا بودن و ایشون تعریف میکنن مادرم همیشه مشکلات زندگیمونو به تنهایی به دوش میکشید، چون مادرم پشت سر هم دختر به دنیا آورده بود و پدرم از این مورد ناراضی بود. مادرم تلاش میکرد که کارایی رو که پدرم توقع داشت پسر براش انجام بده خودش انجام میداد که صدای پدرم در نیاد و ناراحت نباشه. مادرم طفلی خودش هم هر بار باردار میشد در آرزوی پسر بود که هر طوری شده بالاخره بتونه برا پدرم یه پسر به دنیا بیاره. مادرم کارایی کشاورزی انجام میداد که خیلی هم سخت بود. تو شمال هر کسی میخواست یه تیکه زمینی برا خودش داشته باشه باید اون تیکه زمینو به شکل شالیزار در می آورد که زمین برنج بشه. اون کارم که بخوان زمین رو به شالیزار تبدیل کنن که زمین برنج بشه کار به شدت سختی بود. مادرم تمامش رو به تنهایی انجام میداد، ولی خب با اینکه مادرم اینقدر تو زندگی تلاش میکرد بازم پدرم سر هر موضوع کوچیک و بزرگی بهونه میگرفت و مادرم رو کتک میزد. حرفش هم این بود که من تو زندگی هیچ دلخوشی ندارم. ما 8 دختر بودیم که به ترتیب هر کدوم به یه سنی که میرسیدیم با پدرمون میرفتیم سر زمین که دم دستش باشیم و کاراشو انجام بدیم. حالا از هر کاری که بگین حتی برای پسرام سخت بود و ما مجبور بودیم که اون کارا رو انجام بدیم که پدرمون کمتر ناراحت باشه. همینطور میگذشت و ما به سختی زندگی میکردیم تا اینکه دعاهای مادرم برآورده شد و پدرم به آرزوش رسید. مادرم بالاخره یه پسر به دنیا آورد. بعد از به دنیا آمدن پسر اولش سری بعد از 40 روز دوباره باردار شد که بازم پسر دومش به دنیا آمد. حالا شده بودن 2 پسر پشت سر هم. پسرها شدن سوگلی پدرم. ما 8 دختر که از قبلم داشتیم مسئولیت پسرها رو انجام میدادیم برای پدرمون، همونطور روی مسئولیت‌های خودمون باقی مونده بودیم. به خاطر اینکه اصلا پدرمون نمیخواست این 2 پسر کار کنن و چون بعد از 8 دختر اومده بودن دیگه خیلی برای پدرمون عزیز بودن. ما 8 دختر به غیر از مسئولیت‌هایی که از قبل داشتیم حالا دیگه باید کارا و مسئولیت‌های برادرامون هم انجام میدادیم. مادر من که اسمش شالی خانم بود همه همسایه ها خیلی قبولش داشتن. هم خیلی مردمدار بود هم خیلی مظلوم. هر کسی تو روستا هر کاری داشت به مادرم رو میزد. مادرم هم نه نمیگفت. همه اون کار رو براشون انجام میداد و غمخوار همه خانمای ده شده بود. این که میگم زمین رو باید به شالیزار تبدیل میکردیم یعنی باید کل خاک زمین رو عوض میکردیم، کلی آب میدادیم تا به شالیزار تبدیل بشه و به همون برنج بده. اینو توضیح دادم که دوستان بدونن چه کار سختی بوده که از دست هر خانومی بر نمی اومده. بعد از این مدت مادرم بیمار شد. اوایل اصلا به روی خودش نمی آورد و دلش نمیخواست چیزی بگه که من دیگه کاری از دستم بر نمیاد. ولی خب یه مدت که گذشت و دیگه خیلی حالش بد شده بود مجبور شد که موضوع رو به پدرم بگه. ولی خب پدرم هم اصلا به روی خودش نیاورد که بخواد براش خیلی مهم باشه.
یا بخواد مادرم و دکترای مختلف ببره. همینطور از داروهای گیاهی بهش میداد و خیلی هم بهش اهمیت نمیداد، تا اینکه یه مدت که گذشت مادرم تو سن 40 سالگی فوت شد. خواهرایی که من داشتم و ازم بزرگتر بودن طوری نبودن که بخوان مثل من باشن. عرضه نداشتن و من زبر و زرنگتر از همشون بودم. از پس هر کاری برمی اومدم. اینطور بود که مسئولیت های خواهرامم با من بود. طوری بود که همه اقواممون میگفتن چقدر تو زبر و زرنگی و زبر و زرنگیت به مادرت رفته. اون زمان من مثل خواهر بزرگترشون شده بودم. هم از خواهرام هم از پسرام مواظبت میکردم، تا اینکه چند سالی که گذشت پدرم تصمیم گرفت که دوباره ازدواج کنه. خانمی که به پدرم معرفی شده بود یه دختر مجرد بود، ولی سنش بالا بود. ایشون هم قبول کرد که با پدرم ازدواج کنه. وقتی که اومد تو خونه ما واقعا مثل یه عروس رفتار میکرد و ما از پدرمون اجازه نداشتیم هیچ حرفی بزنیم. اونم که میدید همه مسئولیت ها با منه و من هم دارم اونا رو انجام میدم، هیچ مسئولیتی قبول نمیکرد. حتی که زمانی که میرفت حمام مینشست که من باید لباساشو آماده میکردم و حتی موهاشم سشوار میزدم. پدرم هم خیلی دوستش داشت و بهش زیادی احترام میذاشت و همیشه تاکید داشت که شما باید کارای این خانومم انجام بدین. گذشت تا اینکه باردار شد. بعد از 9 ماه پسرش به دنیا اومد. زمانی که پسرش به دنیا اومد دیگه پدرم خانومو میذاشت رو سرش و دیگه مسئولیتای بچه‌ش هم با من شده بود. یادمه که 7 شبانه روز پدرم جشن گرفت. قربونی میکرد و خونمون پر میشد و خالی میشد. کم کم گذشت تا اینکه متوجه شدیم که این پسر مریض احواله. هر بار هر دکتری رو که به پدرم معرفی میکردن پدرم میبرد دکتر و همش تو بیمارستانهای مختلف بودن، تا اینکه بعد از چند وقت متوجه شدن که این بچه عقب افتاده است. چه از نظر حرکتی فلج بود چه مغزی. دکترها میگفتن عقب افتاده است و هیچ کاری از دست دکترها بر نمی اومد. چون پدرم خیلی تلاش کرده بود و چیزی درست نشده بود، پدرم با این اتفاق بیشتر به اون دختر وابسته شده بود. همش مراقبش بود و میگفت این زن به امیدی اومده تو خونه من، به امیدی ازدواج کرده، باید حواسشو داشته باشیم و به خاطر اینکه بخواد اون خانم به زندگی امیدوار بشه رفت تمام زمینایی رو که من و مادرم این همه جون کنده بودیم و به شالیزار تبدیل کرده بودیم رو به نام اون خانم زد. خواهرای دیگم اون موقع شوهر داشتن، ولی هرچی خواستگار برای من می اومد پدرم هر بار یه بهونه‌ای می آورد. حالا میگین چرا؟ به خاطر اینکه من زرنگ بودم و همه کارا و مسئولیت‌های خونه با من بود. به خاطر همین دلش نمیخواست من از اون خونه بیرون برم. اگر من میرفتم واقعا زندگیشون مختل میشد و نمیدونستن چی کار باید بکنن. به همین خاطر از همه خواستگارام ایراد میگرفت که من ازدواج نکنم. زمین ها رو هم که کرد به نام خانومش. تا اینکه بعد از یه مدت که دید من خیلی زحمت میکشم ولی هیچ چیزی ندارم، تصمیم گرفت هر چند وقت یه بار که من کارهای زیادی انجام میدم در قبالش یه گونی برنج به من میداد، در صورتی که اون برنجا به درد من نمیخورد. منم تصمیم گرفتم هر بار گونیای برنج رو میفروختم و پولاشو پس انداز میکردم. هر جایی که کار میکردم و چیزی به هم میدادن همه رو پس انداز میکردم که اگر زمانی پدرم راضی شد و من ازدواج کردم یه پولی داشته باشم تا برای خودم جهیزیه بگیرم. چون میدیدم که از طرف پدرم هم حمایت نمیشم، هر طوری بود و چند سالی که گذشت من این پولا رو پس انداز کردم. زمانی شد که وقت سربازی برادرم بود و باید میرفت خدمت سربازی. برادرم رفت سربازی و اونجا با پسری دوست شده بود که بعد از اینکه سربازیشون هم تموم شد
هنوزم با هم رفت و آمد داشتن. اون پسر می اومد خونه ما و می رفت. برادر من از من کوچیکتر بود و دوستشم هم سن و سال برادرم بود. تقریباً 5 سال با من تفاوت سنی داشتن، ولی هر دومون همدیگر رو دوست داشتیم. زمانی که این موضوع رو مطرح کردیم پدرم ناراحت شد و گفت اصلا به درد هم نمیخوریم. تو خواستگارای بهتر از این زیاد داشتی و من قبول نکردم. حالا این پسر نه شغل داره نه پول، سنشم که از تو خیلی کمتره. خلاصه پدرم شروع کرد به دعوا کردن و مخالفت. ولی خب من چون دوستش داشتم دیگه اجازه نمیدادم که پدرم اینم مثل بقیه رد کنه و یه عیبی روش بذاره. بهش گفتم چند ساله هر کی میاد شما اصلا بدون اینکه نظر منو سوال کنید از همشون یه بهونه میگیرین و رد میکنید. من شدم تو خونتون خدمتکار خانم شما و نمیذارین ازدواج کنم. الانم من و این پسر همدیگر رو دوست داریم و دلم میخواد باهاش ازدواج کنم. اینطوری شد که به خاطر اینکه اون پسر رو تو دل پدرم جا کنم که محبتش به دل پدرم بیفته، کم کم هر بار از اون پولایی که پسنداز کرده بودم رو بهش میدادم و میگفتم با این پولا برا من هدیه بخر و خودتو تو دل پدرم جا کن. ایشون هم اگر چیزی میخرید و کادویی برا من میآورد همش از پول خودم بود. ولی این موضوع رو به کسی نگفته بودم و فقط خودم با خبر بودم. فقط خودم میدونستم که اون پولا برای خودمه. انقدر رفت و اومد و انقدر با پدرم صحبت کردیم تا پدرم راضی شد و من با اون پسر عقد کردم. ناگفته نمونه که اون پسر قبلا نامزد داشت و از هم جدا شده بودن. طوری بود که نه خانواده من راضی بودن و نه خانواده اون پسر راضی بودن که من عروسشون بشم. پدرم گفت نه حمایتت میکنم نه بهت جهیزیه میدم، حلقه براش نمیخرم. در این صورت اگر بازم همدیگر رو دوست دارین برو باهای زندگی کن. منم شروع کردم با بقیه پسندازم یه حلقه براش خریدم. در حد توان خودمم یکم جهیزیه برا خودم خریدم و قرار شد بریم سر زندگیمون. تو اون چند سالی که ما عقد کرده بودیم با شهاب همسرم اصلا کاری نمی کردم که هیچ بهونه‌ای دست پدرم بیاد. به خاطر همین از اون طرف انگار به شهاب یه جورای کولی می دادم. هر کاری می کرد، هر چیزی می گفت به خاطر اینکه پدرم متوجه نشه و سرزنشم بکنه به حرفش گوش می دادم. حتی اگر پولی می خواست و گیر می افتاد من سریع بهش می دادم که یه موقع پدرم نگه به حرف من گوش نکردی و این پسر به درد تو نمی خوره. خلاصه اینطوری شد که از ترس پدرم من به اون پسر زیادی بها می دادم و اونم دیگه به این اخلاق من عادت کرده بود. ما از طرف پدر شهابم حمایتی نشدیم. پدرش گفته بود ما هیچ پولی نداریم که بهتون بدیم، فقط یه زمینی دارم که اونو بهت میدم، خودت هر کاری میخوایی برو باهاش بکن. منم که اصلا نمیدونستم رو پدر خودم حساب کنم که حداقل یه مقدار پول ازش قرضی بگیرم، چون پدرم اون زمان زمینای دستنج من و مادرمم به اسم زنش کرده بود و بقیه داراییشم داده بود به پسرا. یه جورایی با دختراش لج کرده بود. نه به من چیزی داد نه به خواهرام. ولی خب خواهرام یه مدت بود که ازدواج کرده بودن و زندگیشون رو غلطک افتاده بود و دیگه محتاج پدرم نبودن. فقط من بودم که احتیاج به حمایت داشتم که اونم پدرم ازم دریغ کرد. اون زمان که عقد کرده بودم چند جا کار میکردم. زمانی که خواستیم بریم سر خونه و زندگیمون جوری پسنداز کرده بودم که این زمین رو بتونیم بسازیم و برا خودمون یه اتاق داشته باشیم. به هیچ کسم نگفتم که شهاب پولی نداره و نمیتونه روش حساب کنه، ولی خب خودم به سختی کار میکردم. اون زمان برادرامم خودشون به اندازه خودشون بودن و وضعشون خیلی رو به راه شده بود.
یه روز رفتم و یکم از برادرم قرض گرفتم و بالاخره اون زمین رو شروع کردیم به ساختن و تونستیم یه اتاق تو اون زمین بسازیم. طوری هم نبود که بتونیم یه طبقه کامل بسازیم. پیش خودمون گفتیم حالا همین یه اتاق رو میسازیم، زندگیمون رو شروع میکنیم، بعد از اون کم کم زیادش میکنیم. هر طوری بود من و شهاب رفتیم تو همون یه اتاق و شروع به زندگی کردیم تا اینکه متاسفانه بعد از یه مدت متوجه شدم که شهاب معتاد شده. دیگه این دردی بود که به دردای دیگم اضافه شد. تا اون زمان فقط بیکاری و بیپولی و اخلاق بدش بود که عذابم میداد و من از پدرم و اقوام پنهان میکردم. ولی حالا دیگه این اعتیادش بدتر از بدتر شده بود. چون خانواده درست و حسابی نداشت و همه برادراشم اعتیاد داشتن، کسی نبود که باهاش درد و دل کنم. فقط یه خواهر داشت که تحصیل کرده و کارمند دولت بود که خانم خیلی خوبی بود. هر موقع که به بنبست میخوردم کمکم میکرد. مثلا اون اوایل عقدمون که من 6 ماه روی زمین پدر شوهرم کار میکردم، در عوض این 6 ماه یه گونی برنج نیمدونه به من دادن. ولی خب با کار و تلاش خودم و حمایت خواهر شوهرم به هر سختی بود زندگی رو میگذروندم تا اینکه 6 سال از زندگیمون گذشت و من بچه دار نمی شدم. هرچی بگین معالجه کردم. خیلی می ترسیدم چون عاشق شهاب بودم و دلم نمیخواست هیچ مشکلی پیش بیاد که ازش جدا بشم. اینی که اگر بچه دار نشم از طرف خانواده‌اش به هم چی میگن و مجبور میشم از شهاب جدا بشم آزارم میداد. شهابم از عشق من سوء استفاده کرده بود. هر موقع اگر پولی میخواست میومد مثل طلبکالا خیلی قاطع و محکم میگفت فلان قدر پول نیاز دارم. میدونست که من هم خیلی دوستش دارم، هم به خاطر پدرم هم که شده هیچ وقت ولش نمی کنم برم. حتی گاهی اوقات پدرم سرکوبم میزد که این مرد به چه دردی میخوره، این همه سال گذشته هنوز تو رو حتی تا مشهدم نبرده. که منم باز خودم رو به آب و آتیش میزدم و پول جور میکردم و میرفتیم مسافرت که به پدرم بگم شهاب منو مسافرت برده و اینقدرام که فکر میکنین بی ارزه و بی مسئولیت نیست. از طرف پدر شوهرم و خانواده شوهرم هم که بخوام بگم بدتر از خانواده پدرم بود. اونجا منگار من کلفت همه‌شون بودم. میرفتم زمیناشون رو آبیاری میکردم. کارای خونه‌شون با من بود و هر کاری داشتن باید من انجام میدادم و خم به ابرو نمی آوردم. خواهر شوهرم که گفتم خیلی خانم خوبیه، بعد از اینکه دید من با معالجات زیاد بالاخره بچه دار شدم یه مقدار پول بهم داد. بعدم خودش رفت و یکم سیسمونی برام تهیه کرد. نه کسی رو داشتم که ازم حمایت کنه و نه کسی بود که بخوام باهاش درد و دل کنم. خواهر شوهرم رفت یکم سیسمونی تهیه کرد و روزی که بیمارستان بستری بودم اومد پیشم و از خودم و بچم حمایت میکرد. یادم بعد از زایمانم که اومده بود خونمون هر موقع میومد دست پر میومد. یکم برام موز، آناناس یا آجیل می آورد. میگفت باید تقویت بشی که بتونی بچه‌تو شیر بدی. من کلی از این بابت خجالت میکشیدم. ولی وقتی که میرفت و من میرفتم که یکم از اون موادی رو که برام آورده بود بخورم که شیرم زیاد بشه و بتونم به بچم شیر بدم، وقتی میرفتم سراغش میدیدم شهاب همه‌شونو خورده و انگار نه انگار که من ضعیف شدم و باید تقویت بشم. گاهی هم که بهش میگفتم این وظیفه خودته که برا من این کارا رو بکنی، ولی خودت که نمی کنی خواهرتم که یه چیزی میاره همه رو خودت میخوری و انگار نه انگار که به خاطر من آورده، ولی اصلا به حرفم اهمیت نمیداد. حتی گاهی وقتی خواهرش
سری بعد می اومد و ازم می پرسید چیزی خوردی یا برات بیارم. وقتی بهش می گفتم شهاب همشونو خورد و به من چیزی نرسید، خواهرشم طفلی کلی باهاش بحث و دعوا می کرد که تو چرا انقدر بی‌مسئولیتی. ولی اصلا شهاب هیچ چیز براش مهم نبود و به حرف خواهرشم اعتنایی نمی کرد. گذشت و دختر من 6 ساله شد. 6 ماهه شد که از شانسی که من دارم، همون حامی که داشتم و دلسوزم بود سرطان گرفت و توی یه مدت کوتاهی فوت کرد. بعد از فوت خواهر شوهرم دیگه خیلی تنها شده بودم، چون تنها کسی بود که گهگاهی باش درد و دل می کردم و اگر مشکلی برام پیش می اومد ازم حمایت می کرد. دیگه اونم از بین ما رفته بود. من مونده بودم با یه شوهر بی‌مسئولیت و با یه بچه که رو دستم مونده بود که هم باید بچه داری می کردم، هم رو زمینای مردم کار می کردم که یه لقمه نون برای خودم و بچم در بیارم. زندگی واقعا برام سخت و غیر قابل تحمل شده بود. از طرف خانواده خودمم فقط برادرم بود که کمکم میکرد، که اونم اصلا نمیذاش که خانمش متوجه بشه، چون میگفت اگه خبردار بشه نمیذاره که ازت حمایت کنم. اون زمان اعتیاد شهاب روز به روز بیشتر و بیشتر شده بود. دیگه طوری شده بود که غیر از خرج و مخارج زندگیمون پول اعتیادشم من باید بهش میدادم. اگرم نمیدادم 1000 تا بهونه جویی میکرد و کتکم میزد. گاهی اوقات پلیس میومد دم در خونمون و میگفت رفته دزدی کرده. ازش شکایت کردن و خلاصه همه چیز در هم و بر هم شده بود. من به جز بچم هیچ دلخوشی تو اون خونه نداشتم، ولی طوری شده بود که دیگه کاری بود که خودم کرده بودم. تو خونه پدرم هم حامی نداشتم که بخوام برم و اونجا با مشکلاتم دست و پنجه نرم کنم. حتی شده بود که هر جر و بحثی که میشد، وسایلی که با 1000 مکافات و با خون دل خریده بودم و میزد و میشکست. منم به خاطر اینکه کاری به اونا نداشته باشه، کار به اونجا کشیده نشه، مجبور بودم که بهش باج بدم و هر موقع پولی میخواست بهش میدادم. اونم چون میدونست من خیلی به دخترم وابسته هستم و یه جورایی پایی بست این زندگی شدم، جایی رو ندارم که برم هر کاری که دلش میخواست رو انجام میداد. یه موقع که مواد بهش نمیرسید به قدری عصبی میشد و از حال طبیعی بیرون میرفت که من و دخترم از ترس اینکه بلایی سرمون نیاره فرار میکردیم و میرفتیم خونه برادرم. چند روز اونجا میموندیم تا مواد تهیه کنه و حالش بهتر بشه که ما بتونیم برگردیم خونه، چون اونجوری جرأت نمی کردیم برگردیم. یه مدت که گذشت دیدم روز به روز حالش بدتر میشه. به خاطر همین یه روز بردمش دکتر. دکتر وقتی ازش آزمایش گرفت گفت قندش خیلی بالاست و باید خیلی مراقبت کنه. ولی خب شهاب اصلا مراعات نمی کرد. هرچی هم بهش می گفتم که مواد قندی نخور و داروهاتو بخور اهمیت نمی داد، تا اینکه انقدر قندش بالا رفت تا قند زد به کلیهش مشکل ساز شد و دیدیم انگشت پای سیاه شده. وقتی که رسوندمش دکتر گفت من که گفتم بهش باید مراعات کنی، ولی مراعات نکرده و حالا باید انگشت پاشو قطع کنیم. انگشت پاشو قطع کردن. هرچی هم از اون به بعد مریضیش پیشرفته تر می شد، اخلاقش بدتر می شد. دیگه همه بدبختیاشو از چشم من می دید و هر باری بهونه‌ای پیدا می کرد که بخواد کتکم بزنه. بعد از این دیگه شکاک‌ترم شده بود. مثلا یه شب گفت اینجا بودم که دیدم شوهر همسایه از پنجره اتاق اومد تو. هرچی هم بهش میگفتم کسی نیومده، توهم زدی، شروع میکرد به کتک زدنم. نمیتونم چطور براتون بگم،
که هر روز و هر لحظه ما شده بود بدبختی. شهاب از لحظه به لحظمون بدبختی می ساخت. در ضمن اینم براتون بگم که چند سالی بود که خانمی اومده بود تو کوچه ما و همسایه‌مون شده بود که بعد از رفتن خواهر شوهرم با اون خانم همسایه درد و دل میکردم و شده بود سنگ صبورم. خیلی خانم خوب و خوش زبونی بود. گاهی اوقات با شوهرم صحبت میکرد که شوهرمم یکم ازش حرف شنوی داشت. بهش میگفت انقدر اذیتشون نکن، گناه دارن، که اونم گاهی اوقات به حرفش گوش میداد و گاهی هم اصلا به روی خودش نمی آورد. حتی گاهی اوقات انقدر ما رو تحت فشار میزد و وسایل رو میشکست که صداش میرفت بیرون و همسایه ها متوجه میشدن. اونام که از اوضاع ما با خبر بودن سریع زنگ به پلیس میزدن که پلیس بیاد و ببینه چه خبره. طوری شده بود که گاهی اوقات در هفته چند بار همسایه ها زنگ می زدن به پلیس تا پلیس بیاد و یه طوری سر و صدا رو بخوابونه. اون زمان همون خانم همسایه که براتون گفتم وقتی کاری داشت یا از خونه بیرون میرفت به من میسپرد که برم کاراشونو انجام بدم. یه روز که از خونه همسایه برگشتم دیدم شهاب میگه جلوی چشمم سفیدی میبینم، نمیتونم جایی رو ببینم. اولش فکر کردم مثل سریای قبل چیزی مصرف کرده که توهم زده، ولی وقتی چند ساعتی گذشت و دیدم این موضوع ادامه داره بردمش دکتر. دکتر معاینش کرد و گفت انقدر قندش بالا زده که به چشمش آسیب زده و چشمش داره از دست میره. دکتر بازم یه توصیه‌هایی کرد که بازم به حرف دکتر گوش نکرد و انگار نه انگار، تا اینکه چند وقت که گذشت انقدر بیناییش کم شد که دیگه جایی رو نمیدید. الان که دارم سرگذشتم و تعریف میکنم قند به هر دو چشمش زده و یه چشمش که کاملا نابینا شده و اون یکی چشمش فقط جلوی پایشو اونم مثل یه سایه میبینه. دیگه از وقتی چشمشو از دست داده بهونه گیرتر شده، چون چشمش نمیبینه یه مرتبه داره راه میره تو شیشه. اصلاً دلش نمیخواد کمکش کنیم و اجازه نمیده دستشو بگیریم و همراهیش کنیم. خونه ای که ما داریم زندگی میکنیم همونطور که اوایل سرگذشتم براتون گفتم زمینشو پدر شوهرم داد و ما به زحمت تونستیم هر باری یه گوشه ای رو بسازیم. پدر شوهرم به شوهرم گفته بود چون تو اخلاق خوبی نداری و اعتیادم داری یه مرتبه زنت باهات نمیسازه و خسته میشه و ولت میکنه و میره. بیا برای اینکه این اتفاق نیفته و این خونه به نام خودت نباشه خونتو بزن به نام من و به زنتم چیزی نگو. شوهرم هم این کار رو کرده بود و به منم حرفی نزده بود. من بعد از مدت‌ها فهمیدم که چی کار کرده و از این خونه ای که من این همه برای زحمت کشیدم یه هل پوچم برا من از هیچ طرفی نمونده. پدرم هم که همینطور همه اموالشو تقسیم کرد و چیزی به من نداد و دستم به جایی بند نیست. الان که این اتفاق برام افتاده خیلی ها به هم میگن که طلاق بگیر و خودتو راحت کن، ولی من فکر میکنم که به هم میگن طلاق بگیر ولی بازم بهشون میگم خودتونو بذارین جای من. الان که این اتفاق افتاده اگر من بخوام جدا بشم یا بچه‌مو ازم میگیره یا اگرم حتی بچه رو نگیره با من کلنجار میره و میخواد اذیتم کنه. اگر بچه رو بهم بده من کجا رو دارم که با یه بچه برم و هیچ چاره‌ای ندارم و درگیر این زندگی شدم. خونه پدرمم که از اول جایی نداشتم، چه برسه به الان که پدرمم سنی ازش گذشته و بهونه گیرتر شده. زن پدرمم به هم بی‌اعتنایی میکنه، ولی جدیدن به کمک همون خانم همسایه دارم بهش قرص خواب میدم
که هم بیقراریش کمتر بشه، هم اگر بیدار باشه به خودش آسیب میزنه و با دادن این قرصا هم بیشتر میخوابه، هم جای اعتیادش هم پر کرده. الان تنها دلخوشی من دخترمه و همون خانم همسایه که میرم و باهاش درد و دل میکنم. این زندگی منه که براتون تعریف کردم. خواستم به جوانای عزیز توصیه کنم که فکر نکنن حتما باید کسی در کنارشون باشه تا خوشبختشون کنه. هر کسی باید خودش بتونه خودشو خوشبخت کنه و به جاهای خوب برسه، که مثل من که ازدواج کردم و الان سرنوشت خودم و بچم معلوم نیست نشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون مهناز خانم. اگر شما هم دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. اگر هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت همراه ما بودین. شما رو به خداوند